درست یک سال بعد از انقلاب من شدم سرمربی تیم ملی. 8 سال جنگ، 6 سال من سرمربی تیم ملی بودم. در بدترین شرایط. فوتبال تهران تعطیل شده بود. حالا یه تو سوالتون هست. بله. بیوگراد فوتبال ایران تعطیل شده بود. و دیگه لیگ جام تقسیم شد نداشتیم. دیگه قرار شد لیگ قدس درست کنن نکردن. ولی یه بازی در تهران گذاشتن. بازی من قدس بسید که اسمش بود. دیگه شهرستان ها مثل قدیم ها. مثل 70 سال پیش. شهرستان ها واسه خودشون تیم درست بازی میکردن. تهران هم واسه خودش. من 77 نفر دعوت کردم به وسیله مربی های سرشناس شهرستان ها. چون میخواستم تیم آماده کنم واسه المپیک آسیایی هند. و همینطور جام جهانی. من مثلا فرض کنم که به بهمن سالنیا زنگ می‌زدم. من بهترین بازیکن رو بفرست مثلا 2 تا 3 تا فرستاد. یکیش مثلا فرض کنم قایقرام بود مثلا یکی. مشهد همینطور، شیراز همینطور، همه شهرستان‌ها. هر پستی 77 نفر و 77 نفر شده. شما حساب کن 77 نفر بیاد، من بس 1 ماه اینا رو میکردم 22 تا. همونجا برای همشون جمع کردم گفتم که ببینید بازی های لیگ نداریم، بازی های استانی نداریم. هر کی فکر میکنه که اگه خط بخوره میخواد اعتراض کنه الان 77 نفر مقابل من واستادید، همه یادشونه. الان بگی آقا اگه من نیستم من برم. من هر هفته باید 11 تاتون رو خط بزنم، 10 تاتون رو بس خط بزنم، یه هفته نگهتون میدارم. ممکنه 2 ماه طول بکشه تا من این تیم رو کنم 22 نفر. باورتون نمیشه هیچ کس اعتراض نکرد، همه هم ستاره بوده. الان مثل الان فوتبال الان که بینید 20 ستاره است. از لژیونر ها شما بگذارید، اگه لژیونر ها رو حرف تو حرف شد، اگه لژیونر ها تیم ملی بردارید فوتبالمون رفیق معمولی میشه. نه تو استقلال، نه تو پرسپولیس ستاره دیگه نمیبینی، پدیده نمیبینی. من 152 بازیکن تحویل من میکرد دادم که آخرش همین تارومیه که من در بوشهر که بودم اصلا باباش کمک مربی من بود، گفتم این بچه ها فوتبالیست میشه. حالا این باشه بعدا تعریف کنم. این بود که من در عرض 2 ماه یه تیم 22 نفر برداشتم، هر پشت 2 نفر. ولی فوتبالیست هاشو 18 تا برداشتم، دروازه‌بان 4 تا برداشتم به ناصر حجازی خود را بیانستم جزشون بود، بهروز سلطانی هم بود، سجادی، احمد سجادی هم بود، جغتاپور مازندران هم بود که بعد تبدیل شد به کسای دیگه. اینه که من تیم آماده کردم حسابی، ولی راحت دیدن که علی پروین جزشه، نصرالله عبداللهی جزشه، محمد صادقی جزشه، قاسمپور و خیلی کسای دیگه جز تیم بودن، بهتاش وریبا، نلچگر، اینا فوتبالیستای بودن که بله، صامدین هم که گفتم، میرزای اصفهان هم بود، رئیس فدراسیون اون موقع من مصطفی داودی بود، حالا یادم بود. من گفت آقای ببین، من شما لازم دارم. رفتم دفترش، گفتن که لیست تیم ملی دادید، این 6 هفته رو از خط بزن. گفتن که حالا هم نکه اسپوردن، هم نکه نه اسپوردن. حتی درخشان هم جزشون بود، با اینکه جوان بود، اونم جزشون بود. کلمه استفاده کرد خیلی زشت. شما این سوسولا رو خط بزن. گفتم علی پروین، ناصر حجازی، اینا، محمد صادقی، عبدالله، اینا سوسول هست. اینا ستاره های فوتبال هست. گفت نه دیگه. بالای 27 سال هست. گفتم آقای مصطفی داودی، خدا بیامرزه. حالا قبل خبرش بونه. گفتم آقای داودی، شما قبل از انقلاب مربی شنای دختران نبودی؟
و قرآن مجید اعتقاد فوت کرده. اگه دروغ باشه هم سوال کنید. مصطفی داودی مربی شنا دختران بوده در میدان خراسان، در امجدیه، در جلم یعنی شیرودی. و واقعا ببین به اون گذشته کار نداریم. گفتم شما به گذشته علی پروین اینا کار دارید. من علی پروین رو بخوام بردارم هم کاپیتان تیم باشه هم کمک من باشه. چون علی پروین هم انقلاب شده بود یک تنه پرسپولیس نگه می‌داشت دیگه. یعنی خودش هم صندوق عقب ماشینش توپا عقب بود. می‌رفتن زمین خاکی آرژانتین که الان اونجا فروشگاهش چی شده؟ ترمینال شده. تو زمین خاکی تمرین می‌کرد پرسپولیس. گفتم که نه من با این تیم میرم. گفت نه شما با دو سال زحمت کشیدی. دو سال زحمت کشیدی سال 62 63 64 شما زحمت کشیدی. حالا این 5 6 سال خط بدن با یه تیم دیگه برو. بعد بعدا نفراش هم انتخاب کردید دیگه. کیو هستن که نمیخوام دیگه بگم تو بهشون به هر بخور. بعد بعدا جای اینا خودتون انتخاب کردید. من اهلش نیستم. خداحافظ شما. بعد از اونش هم تمرین بود. زمین شماره دو. شما را سوال کنید. ما رفتم سر تمرین درا رو بستم. زمین شماره دو. درا رو بستم. تمرین ما تعطیل شد. گفتم چرا؟ گفت آقای داودی دست داده که به نردن تمرین تیم ملی تعطیل شد. که من اومدم تو رخشن و بچه ها عذرخواهی کردم. گفتم خدا به شما من کسی نیستم ولی مربی تحمیلی نیستم. که بیان باستم. تو 8 سال جنگ من 6 سال سرمربی تیم ملی بود. در بدترین شرایط. از اون طرف هستم اونجا گفتم وقت خدا آماده باش آماده باش. این طرف هم ما میگفتیم آماده باش تیم ملی آماده باش. بعد به خاطر اینکه نگن که تیم ملی همش سفر خارجی روزنامه نوشتن که همش سفر خارجی میره. من تنها کاری که کردم زمان جنگ تیم ایران رو همه ایران تیم ملی رو همه ایران چرخونده بری سوال کنم بردمشون زاهدان همه ستاره ها خیلی هم که یکی دو کشون هم که کشتن را کار ندن همه ستاره ها زاهدان از زاهدان بردم کرمان بازی کردن و کرمان بردم چابهار بازی کردن برگشتیم تهران و بعد هفته بعد بردمشون بندر عباس بعد بردمشون اهواز گفتن آقا اهواز نمیتونی بمونی خطرناکه مقر ما رو کردن دسفول رفتیم دسفول بعد همون زمان بود که بستان رو پس گرفته بودن که آوازش تو تمام روزنامه هاشم بود کاشی میآوردن روزنامه هاشم داشتم که بستان رو پس گرفته بودن گفتن آقا ابراهیمی تیم رو ببرید بستان یه بچه هایی که زحمت کشیدن بستان رو پس گرفتن که ما سواری اتوبوس کردن و گل مالیدن همه جاشو این قشیشه واسه راننده گذاشتن و رفتیم مثلا به بستان بس همه بچه ها میتونی سوال بکنیم مثل ناصر محمد خانی پنجلی اینا هم که داشتیم میرفتیم دوتا راه میشد این راه میرفت به اون آب چه حوزه آبی که میگفتن میرفت تو قلب عراق این بر میرفت بستان یه بحری بود یه بحری نمچیچی بودن اونجا یه مرتبه دیدیم که دیدیم اون روبرو اونور نهر سربازا دارن رخشون رو میشورن پهن کردن اینا دیدیم یه آمبولانس از پشتر ما اومد آه کجا میدید بود اونجا عراقه سوال کنید اینا ببینید که من دروغ نمیگم اونجا عراقه حالا ماشین میخواد اتوبوس دور بزنه جاده باریک 6 دفعه عقب جلو کرد خوب و تیرمیر نزدن به ما برگشتیم رفتیم بستان خیر مقدم گفتیم آفران کردیم در دسفولان بازی کردیم برگشتم ایران تهران تیم رو بردم ایلام تیم ملی بردم با تمام ستاراش ایلام بردم یک شهر کردستان رو بردم سنم بعد
کرمانشاه بازی کردیم، برگشتیم اومدیم سنندج، رفتیم اون لب خط که جنگ خیلی سختی بود، شهرش یادم میاد، که ما رو بردن توی سالون و نصف شب شروع کردن خمپار زدن و فرداشم یه زمین فوتبال مریوان یه زمین فوتبال داشتن که چمنشه نیم متر بود، جنگ بود دیگه، بودن که 20 دقیقه بازی کردیم خمپار زدن و با لباس ورزشی در رفتیم. بچه ها میدونن در رفتیم بودیم تهران. بعد مربی های سوخته ما یکیش اینجا نشسته، نسل فوتبالیست ها سوخته، مال بازیکنان چه بودن؟ 50، 60، 70 ما حقوق بگیر بودیم. من مربی تیم ملی شدم، ما 3000 تومان گرفتم. آیا من با 3000 تومان میشم پیکان بخرم؟ با 3000 تومان میتونم خونه بخرم؟ من به بازیکن ما 1000 تومان میدادم، اسم کاپیتانشون رو میبرم، مثلا محمد پنجلی و تمام بازیکن‌ها که انتخاب کردیم تو اون 70 نفر ما 1000 تومان میدادیم باید عیاب و ذهاب که میان استادیوم. ماشین نداشتم، خود من ماشین نداشتم، من خونم فراآباد بود داره پیروزی، میومدم امام حسین میزم انقلاب میزم بدون آزادی، اونجا سوار یه ماشین میشدم بیام استادیوم آزادی تعمیرامون اونجا. بعد الان پرسپولیس 5 سال داره قهرمان میشه یا 6 ساله 5 سال 5 سال پشت سر قهرمان شد، حالا نشه بعد بریم سر مربی رو ببری کدوم مدیر عامل اومده که بدهی ناصر ابراهیمی رو که 20 سال پیش 25 سال پیش 40 میلیون میتونستم باشه خونه بخرم 40 میلیون منو بده. میگم بار با اون مدیر عاملی که قرارداد بستی بگیر، کی بود؟ آقا خطیب، اونم مرده خدا بیامرزه. چرا همه دوست دارن که خودشون نشون بدن برن کشورهای عربی؟ مگه بازیکن پرسپولیس نرفت؟ اسم نمیخوام ببرم، شما میدونید من کیو میگم. رفت بازیش نپسندیدن، 2 میلیارد بهش دادن گفتن برو کشورت. تارومی رو ما باباش کمک مربی من در بوشهر بود، من اینو معرفیش کردم به تیم ملی جوانان، یه نمیخوام اسم ببرم، گفتم این گفت ناصر خان خوبه، یه هفته نگهش داشت خطش زد ولی من از این بهتر دارم. گفتم باش. اون که از این بهتر بود کیه الان؟ ولی این تو اروپاست داره میلیارد پول میگیره، از خانواده خیلی ضعیفی هم بودن. من 152 تا اسم آن دو تموره چجوری تبدیل شد فوتبالیست تیم ملی؟ نمیفهمم. من تو عقاب بودم، گفتن آقا دو تا بازیکن اصلا سربازن، بهشاد یاورزاده، آندری تموریان، آن دو تموریان. گفتم خب بگو بیا تمرین عقاب، مربی عقاب بودم. جام راست میگم خیلی خوبه، دفاع راست دفاع چپ. 8 تا بازی کرد، 5 تا تیم خاصی بودم. نره استقلالا من به آنده شما باشت مصاحبه کنید بگیم، گفتم نه یا با من بیا نوشهر، اینو بهش گفتم و مراجع بشم و شک بدم، گفتم یا با من بیا نوشهر یا برای جای دی. اون ناسی خواهم مخابرم ابو مسلم، رفت ابو مسلم، اکبر میساقیان از دفاع آوردش کنیدش هافبک، بلازویج برداشتش بسا تیم ملی.